ما امروز میخوایم یک کتاب معرفی کنم برای شما، خریدم برای شما، جوانھای عزیز، که جوان و اعتماد به نفس، یعنی جوان و سلف کانفیدنس. اونهایی که پای در جوانی میلن، اونهایی که جوان در مشنن، اونا یک چیزی بسیار ضرورت داره در زندگی خو، کانفیدنس است، او سلف کانفیدنس است. در منی معاشره اسمو، منی سوسایتی اسمو حالات درو چینج شده و چینجینگ حالات جوانها را امکان داره که در طرف ناامیدی ببره، طرف دیسپوینتمنت ببره، یا خودی انوایرمنت فیملی خانه جوانها را که از امزو هدف شی، از مقصد شی یا از زندگی شی بیزار کنه. و جوان خود اعتماد که مابینش باید باشه، در امزو کانفیدنس که باید بره فلان فیلد هدف رو حاصل کنه. ممکنه این حالات و این شرایط زمان و مکان و مسائل خانه و فیملی و رویه مادر پدرها، رویه بیرارها، رویه خواهرها مختلف برای دیگه که اینا اینفلوئنس میندازن یا اثر میندازن، ممکنه اینها یک جوان را در زندگیش دیسپاینت کنن و او سلف کانفیدنس را از دنیای جوان ببره، یعنی ختم کنه. لذا مو انشالله این کتاب را که در خدمت شما ما بیان مونوم، جوان و اعتماد به نفس است. تقریبا ششم مرتبه است این کتاب چاپ شده، در تعداد زیاد درو مردم میخره که منی ازی خودی کانفیدنس را تعریف شی کده که اعتماد خودی اعتماد به نفس یعنی چی است، یا اعتماد به نفس و خودپسندی فرقش ما بین چی است. امکان داره بعضی اور کانفیدنس باشه در زمین زندگی خب میگن که اور انسان نمیتونه بگه که تو اعتماد به نفس داری یا سلف کانفیدنس داری، بلکه امکان داره که اور مو بگی که تو در خودپسندی مبتلا هستی، در غرور مبتلا هستی. لذا فرق اعتماد به نفس سلف کانفیدنس کدی خودپسندی را برای شما که مگم. و اعتماد به نفس و توکل فرقش چی است؟ انسان یک دفعه اعتماد به نفس باید اگر داشته باشه و ضروری هم هست. خب انسان آیا برای خدا توکل نکنه؟ آیا انسان برای خدا اعتماد نکنه؟ این فرقش که است چی است؟ فواید و آثار اعتماد به نفس که است چی است؟ انسان اگر اعتماد به نفس منش پیدا شد، سلف کانفیدنس اگر منش پیدا شد، این فایده هایش چیه که انسان یکش میتونه انسان همیشه در زندگی واقعا موفق باشه، کامیاب باشه و خودی موفقیت و کامیابی از خود خوب از اقسام داره. یکی از آثار چیه که انسان پایداری در راه هدف خوب، انسان یک تارگت اگر داشته باشه، یک هدف اگر داشته باشه، اگر انسان اعتماد به نفس داشته، فایده دوم چیه که انسان پایدار است، یعنی مستقل مزاجی منشی پیدا میشه. انسان اگر اعتماد به نفس خود داشته باشه او سلامت روان مقدم فارسی، یعنی از لحاظ نفسیاتی همیشه سالم است، پریشانیاش را پریشان نمونه، مشکلاتش را پریشان نمونه. باز فایده دیگه چی است که جلب اعتماد دیگران، یعنی انسان که سلف کانفیدنس داشته باشه دیگاهش را که لیفت میده، شیر طرفش توجه میده. و اگر در یک سوسایتی جوانها ما بینش اعتماد به نفس پیدا شونه، او اجتماع که ترقی مونه. بعض از اوقات ما در مرحله دوم به اسمونی نشانی هایی که اونهایی که سلف کانفیدنس نداره یا اعتماد به نفس نداره، اونها را ما میخواهی تقریبا 11 موارد است که اونها را ما در خدمت شما بیان کنی. بعض اگر باید تو کنی اعتماد به نفس در سیرت بزرگان و سیرت ائمه اطهار علیهم السلام هم بسیار ضروری هست که اونها را مورد تزییق که قرار بدی. بعض ای که واقعا چطور ما اعتماد به نفس منی از خود پیدا کنم، یا یک جوان که جوان میشه در چطور سلف کانفیدنس منی خو پیدا کنه، مو ایره انشالله در خدمت شما بیان کردنی استم. و امیتر اگر انسان زیاد اور کانفیدنس شد، آفت های اعتماد به نفس چی است اونها را در خدمت شما ما بیان کنم. لذا این کتاب جوان و اعتماد به نفس بسیار ضروری و بهترین کتاب است که ما در خدمت شما ایره مطالب را بعد پیسیج آف تایم تدریجا ما شما را آیسته آیسته بیان کده مورم. امیدوار هستم که شما چینل از ما را سبسکرایب مونین
و مطالبی که در خدمت شما ما بیان مونم اونها را یادداشت کنین. خصوصا امیدوارم که جوانهای از مو، قومی از مو، جوانهایش خصوصا چی دختر باشه چی بچه باشه، اونها را مو بتونی که از این مطالب یک صحیح سمت و صحیح دایرکشن بدی اونها را تا اونها زندگی کامیاب و خوش و خرم داشته باشه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.